شکر که در قریه کلبه ویرانی ما آمدین. بسیار زیاد خوش آمدین. تشکر. کلبه ویرانه نیست بیادر قصر است. چقدر خوب آرامی است. از امون سابقا کسایی که زندگی میکردن دیگه بسیار کم کم مثل خود مانده در این منطقه یا سابقا مردمی که زندگی میکرد و رفتن هستن. آسم که پولش خام خود درام میشه دیگه. همین نجار باشی چرا میگفتن؟ چرا نمیگن نجاری کدام؟ نجار باشی که بود بیادر بود استاد نجارا بود. خب فرزاد جان گل این 6 بشکر لالا باز برده میتونی؟ بسیار سخت نیست؟ نه سبک از دیگه چی کنیم مجبوری است. لالا یکم صدقه چم. سلام. اونو طرف سلام مت طرف کامرا سلام دوست بلند کم طرف دوست بلند. برو دم داخل کامرا داخل. مدثر جان بسیار بچه باجرات است. به نام خداوند یکتا مهربان هموطنای عزیز، بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و کسایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا علاقمند گزارشات اجتماعی ما هستن، همیشه تماشا میکنن و نظریاتشان با ما شریک میسازن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم، آرزو میکنم خدا بکنه یا خدا کنه که شما همیشه زندگی خوش و آرام داشته باشین. اگر داخل هستین، بیرون هستین یا در کشور دیگه زندگی میکنین، دلکتان پر از پشت وطن داغ شدین، پشت مغ داغ نمیشین، هر روزگانه میبینین تصویر ما. خب خدا کنه که خوش و خوشحال زندگی بکنین. همین لحظه در هر جایی که نشستین فقط برای یک لحظه احساس خوب داشته باشین، انگیزه بگیرین، اعصابتان آرام بسازین، هیچ گونه تشویش در ذهنتان را ندید. خب شاید باز بگوین که این کجا رفته، در سر کدام بام بالا شده، سر کدام بامبوتی بالا شده، چون جای بلند است. با سلسله گزارشات اجتماعی ما امروز شما را آوردیم با یک جای میخوایم چکر بتونتان که بیشتر از 350 سال این منطقه قدامت تاریخی داره. میفهمین که کجا است؟ بله، مربوط ناحیه هفتم شهر کابل میشه، به طرف 40 ستون و اون قسمت هم که شما میبینین. خب از این دستشان تو از این دست، خب باش که چپ غلط نشه، باغ 40 ستون است و ما امروز از این پهلوی باغ 40 ستون هم تو که سرک آمدیم به بالاده 40 ستون که البته نام اصلی سابقهش میگن هندکای میگن. یک 3 برادرها بوده از اهل هنود که باز یکیش به نام شیوکای، یکیش به نام هندکای، یکیش هم به نام چی بود دیگهش؟ چکرای. خب چکرایش هم یک منطقه کابل است که اونجا نام گذاری کردن. شیوکایش خونمون شیوکی است که شما میفهمین. دیگه هندکایش اینمی بالاده 40 ستون است که نام حالش بالاده است. بالاده 40 ستون ها گفتم برات که بیشتر از 350 سال قدامت تاریخیش است. بیاییم که بریم به طرف بالاده 40 ستون. اما آدم برای یک لحظه که اینو تو سعی میکنه، های یک هوای پاک و صاف، کوی تلویزیون هم میبینید اونو قسمت است و خانه های که آباد شده. یعنی قدر هم نیست که شهر ما و شما آباد نباشه، چی میگن شهر مقبول نباشه. داریم جای خیلی مقبول هم که دل آدم یک رقم میبره، دل آدم هموت میشه، دل آدم یک رقمک میشه. نه خوب یک شمالک پاک صاف هم
داره. بیاییم که امروز شما را به این سمت که این طرف است، به طرف بالاده چلستون چکر بتون و ببینیم که در چند بخش بالاده چلستون بر شما گزارش می داشته باشم. این هم فکر میکنم از مخزن است، این نل است، چی است اینجا ماندن؟ از مخزن وسیله اینجا. به هر صورتش دیگه گپا را اینجا نمیگم. میخوایم که در کوچه بالاده چلستون امروز شما را چکر بتون که مربوط به چهاردی زمین میشه. شما یک چند تصویره. تشکر از اینکه با ما هستین. کجا میبری بچه؟ جور هستی؟ نام چیست؟ خیبر جان گل. زورت میکشه که 3 دانه بشکر در کراچی ماندی میبری؟ حالا مجبور هستیم. مجبور هستیم. مجبور خاصی یعنی زورت میکشه باز یعنی؟ به گفته خودش دیگه که میگه مجبور هستیم. بیادر از خود که کلام داری؟ بله. کجاست لالایت؟ در دفتر هستم، دفتر رهنما دارم. خب دفتر است. او رفته از جای که پیسه برد تو را گفته که هوا ببر خانه. مکتب خو میری؟ خب این باز این سرپایانی هم که از جایی که ما شروع کردیم پیش آمدیم تا به اینجا ما پیاده مانده میشدیم. باز از طرف چه رقمی را میاری که کراچی؟ تلیش میکنیم چی میگن؟ تو زورت باز از طرف این طرف خب باز آسان است، از طرف بسیار سخت نمیشه؟ میشه؟ خب این رقم آوردن اون کسایی که تنبل از در خانه شیشته که او بیادر برش میرسه از نل اونمو نفرات طرف ایلالاگه کم سعی کنن که آوردن اینجا چقدر مشکل است. باز بیادر گپ کشه چی میگه برو بابا حوصله‌ایش ندارم. همونطور نیست؟ به تنبلا چی گفته نیده؟ مگم بازوایتم خورد معلوم میشه. چند نفر که بیاری بس قوی میشی کلان میشه نمیشه؟ بخیر بشه. حالا من که ببرم. برو بخیر بشه. هم دیگه شاید از او پایینا بیارن از او دو چاس خلاص. دو چاس. پایین است؟ یکی دین پایین است یکم دو از خلاص. خب این از پایین میاد. حالا باش که این مالا برخوب نباشه بده مشکلات است. والا اینجا معلوم میشه در شروع گزارش که مشکلات بیاوی از از بالا های مردم از بخکوم این دو 3 تا چاس خلاص. دمیسه ماجر. از اینجا این دوجه میبرن. از جای وای بخکوم میبرن. سخت است والا. والا این چوم اینجا بود یام خوش شده. این مشکل بیاوی اول پیدا شده چرا؟ نه دیگه 1 سال شد. بسیار تشکر سر از این باز میریم پیش ان شاء الله گپ خواهد زد. خیلی بسیار تشکر. برو مزاحمت نشی. بخیر باشی. سلام. خوب هستی؟ بخیر هستی؟ چیزی که مرا جلب توجه کرد این است که تقریبا این خانه مثل خانه‌های شهر کونه کابل که ما بر شما گزارش داشتیم از اون منطقه اما قسم بسیار سابقه معلوم میشه. اینجا را میفهمیم این راگه که تنگ و تاریک که میبینین این راگه که تنگ و تاریک ایرا دیودیوک میگن. در بالاش باز بالا خانه است دیگه ایرا دیودیوک میگن. بلد هستین کسایی که میفهمین. غیر از این چوبا از ایرا میبینیم یاد هر کدامش از 100 سال زیاد شده باشه کمتر زیادتر دیگه. دیوارا هم دیوارای پخسه‌ای چی وقتایی بوده. بیاییم که اما تا آستا بریم تصویری خانه را خود دیده بودیم دیگه. با اون خاطر ما آستا میریم به طرف بالا یا هم بالاده 40 ستون که میگن. این عین چیزی را که ما دیدم برین اینی هم این کراچی سوم خو ما حساب خود گرفتیم که چند کراچی میره به خاطر مشکلات این قسمت هم این دکانه کم شاید سابقه باشه و چیز دیگر را که من دیدم در بالا همون صداقت، همون محبت، همون صمیمیت، همون دوست داشتن‌های سابق. مهربانی بیاین خسته نباشین. این هم کراچی 4. خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر بری خسته نباشی. استادش نکردیم به خاطر از یک پشتاو میره دیر نشه. اینی را چی میگن؟ همین گل چی است؟
رشقه پیچان. گل رشقه پیچان که وقتا زیاد مود بود که رقم در پیش ورسیا میگرفتن با زیر کش میکردن تو سر بام که همو سایه کنه یگان ذره یک تا هر جایی که دوید بدوه. چی چیزایی بوده سابقه؟ اما در پولیش خوبتر و صداقت و محبت و صمیمیت اینا. دیوارای بخصه‌ای را که پشتر سرش گپ زدم که دیوارای سابقه است. تو تابال آمه و نبردی حال در خانم سرت باز قار میشن. اگه نمیتونی مکتت ببرم. میتونی؟ بخیر باشیم. اینجا هم یک مسجد است به نام مسجد شریف میانجی صاحب. این فکر میکنم که این هم سابقه باشه این مسجد هم. اما تصویرش رو ببینین کم پیشتر میریم باز از دیگه کسا پرسان خواد کردیم. تقریبا دی افغانان و شهر کنه کابل واره بالاده چلستون هم عیناً همون کوچه های سمت شدگی، کوچه های بسیار خرد که دو موتر وقتی میایه یک رقم مشکل خلق میشه به خاطر از اینکه تیر شدنشان بسیار سخت است. حالا مثلا در اینمی قسمت که شما ببینین اینجا دو موتر که بیایه از یک از طرف یک از طرف بیایه باز دیگه اون برادر گپ خراب است. سلام. سیادت مبارک جور. بخیر سیادت خوب چطور بخیر هستی؟ سیادت خوب است. سیادت خوب است. بخیر است. خیراتی است. سلامت تشکر. شما خوب هستین؟ بخیر آمدید. شیلای شکر که در قریه کلبه ویرانی ما آمدین. بسیار زیاد خوش آمدین. تشکر. کلبه ویرانه نیست بیادر قصر است. چقدر خوب آرامی است ها؟ یک دهات است. یک قریه دهاتی است. این قدامت دارد، تاریخ دارد. چرا به نام چلستون بازی نامگذاری شد؟ بازی را بعدی بر شما ان شاء الله براتون بخواد گفتیم. بخیر باشه. چرا همیان نمیگی؟ میگم. همین بالاده چلستون که بله. این ما یک قصر داریم در اینجا قصر چلستون که میگیم. این نامگذاری شد در زمان امیر عبدالرحمن خان. این 40 دانه ستون داشتن. این قبلا به نام هندکی بود. هندکی بله. یعنی بالاده چلستون نمیگفتن دیگه؟ نه هندکی بوده. نامگذاری قدامت تاریخی ازی به نام هندکی بوده. بازی را امیر عبدالرحمن خان وقتی که به کرسی رسید بعد از تیمورشاه بابا اینجا که آمدن میمانخانه بود. میمانخانه که آمدن اینجا تشریف آوردن با مول لوا و لشکر و سپاهیایی که داشتن. باز افراد خود میگن که امیر شما برین ببینین چند دانه ستون داره در بین قصری که بودن. با شمار میکنن 40 دانه. بازی میگه نه غلط کردی برو دیگه تا میگه برو. بازی شمار میکنه باز میرن میگه نه تو هم غلط کردی. یکی از وزیرای دربار خود میگه تو برو بالاخره سر از اعتماد میکنه میگه اون میگه برای 40 میگه دیگه ایره به نام قصر 40 دانه ستون بگوین. حالا گرفتین حافظ جان از اونجا دیگه قصر چلستون به نام قصر چلستون به سما میشه تا بین امروز فی الحال 200 سال یا 150 سال خدمت داره. به نام چلستون نامگذاری شده. اصلا به نام 40 دانه ستون است. به شک به خدا به شک این هم اصلا تاریخچه داره. امی هر کوچه ما شکر تاریخچه داره. اینجا بسیار مردمای متدین با تقوا اشخاص پرنفوذ تیر شدن. ملک صاحبایی که بوده در این زمان عصر که تیر شده به نام حاجی صاحب ملک خالق که یکی حاجی صاحب ملک خالق بسیار پرنفوذ بوده که بسیار در اینجا خدمات را انجام داده. به نام حاجی صاحب ملک ولی هم ملکای بودن. این اینجا دکان کاکایم بود به نام گل سعید آقا. یک وکیل صاحب دیگه به نام گل آقا محمد میر بیچاره در اینجا زدن دشمنا این اینجا شهیدش کردن. خدا مغفرتش کنه. راستی معلوم میشه که شما امی است بودتون چقدر وقت از زندگی میکنید؟ ما 700 سال تاریخ داریم. در قوم سادات هستیم. یک کلای ما مدفون است به نام زیارت میشه رسول آقا. 700 سال تاریخ ما بیشترین تاریخ در قریه چلستون ما داریم. بخصوص در بالاده چلستون. بالاده است؟ بالاده است. بخیر باشی. بسیار تشکر قربانتان. خدا کمتان نکنه. من امروز یک برنامه ما شما که بودم اما چون کل محل منطقه ما است قریه ما است ما کلش دوست دارم. بر ما تو چیز نیست که بالاده پایینده همه کی چلستون است. کلش آزاد برادرای که از هر جای کاملا کلش برادر ما وجود است. یگانه مشکل ما که هست مسئله آب است. امروز مسئله آب بود که ما شما می‌خواستین که این برنامه را تطبیق کنیم. اینمی سر آب باز گپ میزنه موجه خاطر. دم ساعت میریم ساعت ببینین نزدیک که موجه هم یگان برادرای ما که نهادهای خیریه دارن کمک خدا بکنن به این قریه ما که قریه برسی واقعا به خدمت کمک ضرورت داره. بسیار تشکر. خیر شما باشین. باز ما شما یک جای میریم. بعض صحبت‌ها اینجا سر مسجد هم داریم که منطقه را تصویرش داشته باشیم. خدمت داره. این مسجد هم بلام مسجد کلان است. 200 سال این تاریخ داره. دومین مسجد هم در این قریه اول مسجد غلام رسول است پایین است.
مسجد میانجی هم بود اونجا. منجی با سیوم است. 200 سال قدامت تاریخ داره نمی مسجد به نام کلان است. بازی را پسان مسما کردن به نام مسجد غفاری. بسیار تشکر. سر او گپ خواد زدیم خیلی شما باشین اونجا باز ما شما میبینیم. صحیح است؟ بسیار تشکر. درست ببین. خدا کم نکنه هموطنای ما را محبت میکنن در هر محیط و منطقه. خداوند بانشان. اینی مسجد هم میگن 200 سال میشه. از این مسجد یکی از مسجدهای مشهور امی قریه بالاده چلستون است. اونجا هم نوشته است که مسجد جامع ابوذر غفاری تأسیس شده سابقه در زمان امیر عبدالرحمن خان، احیای مجددش هم به تاریخ 24 5 13 96 یعنی 5 6 سال میشه که احیای مجدد کردن این مسجد و در زمان امیر عبدالرحمن خان تأسیس شده این مسجد ابوذر غفاری. تا هنوز هم دیوارای شبیه بینین که چی از خشت است تا به حال سمت نشده اما شاید به میزودیا سمت شوه رنگ روغن شوه به خاطر این کم پیشتر بریم. حال فعلا فکر میکنم مسجد هم بسته است. سلام علیکم، چی حال دارین؟ بخیر هستین؟ بخیر خیرتی است؟ انرژی میخورین؟ او جاو چی مشکل داری که آجاو میخوری؟ حالا میچه که گرده من داشته باشم او جاو فایده داره من چون جور میکنه خدا نخواسته والا اگه تو اگه باشه یگان ذره ما مشکل داره دیگه اینم یا جاو جورش میکنه. از این منطقه است؟ نه همینجا میمونی آمده. میمونی ما از کدام منطقه کابل آمدی؟ از شهر کنه. از شهر کونه کابل آمده ما. من امروز از شهر کونه گپ زدم تصادفی است که مردم اینجا رفت آمد میکنن. خدا کوکایشون همینجا کوچشان آمدن اینجا خانه خریدن اصل شهر کنه هستیم. و ما شهر کنه دیگه اینجا آمدن همونجا خانه ازمون آمدیم. بخیر باشید. بسیار تشکر خیا و جا بخورید. تیار است اگه خودتون آدمی را چیزا رو جنا خود میمانی آمدی بعد پریزی که یک روز خیر کار میمانی خود چپ نه خود آدم خراب میشه خوردنی هر وقت پیدا میشه گپ دید خود آدم خراب نشه. بالا یک وقت دیگه از میگه چه گیرت آمد بخو بیادر پشتی پریز مریض نه نه بدت نمیخوام خلاص. بسیار تشکر. چیز دیگه را که من اینجا میبینم دکانای سابقه است از این منطقه. دکانای بسیار هم تو دروازه چوبی داره. کل گپ بین سایه نرسه که کاکای ما تو بسیار آرام نمیسایه خود انداخته. چی حال داری کاکا؟ بخیر هستی؟ جان و جور است؟ چطور از این سایه کیف میکنی؟ دکان دارین؟ خب خدا نخواسته باشه که مریض نباشین. خب صحتمند هستین؟ بسیار تشکر. راحت هم تو خدا پرتین مزاحم نمیشه. بسیار تشکر. کاکای ما کم گرفته بودن من پرسان نکردم دیگه قصه شخصی را که باز کدام گپ نشه. سلام علیکم کاکا، چی حال داری؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ این نواسه است؟ این نواسه است بله. چند تا نواسه داری؟ 4 تا 5 6 تا. 4 تا 5 تا 6 تا؟ 2 تا از یکی 4 تا دیگه 6 تا. بیشک والا. همین بله. نواسه خب مغز بادام است. مغز بادام خاطر چی است؟ یلت چه میفهمی؟ فینال خب من خامه قمه فهمیشه خود اگر خودت ایناله باید. این قصد پدر بابی خود باید از پدر میگیره. چی رقم؟ چیزی که پدر نگاه کنه باز امور رقم تو رو هم بچت نگاه میکنه. این مغز بادام میگه خب؟ والا این یک گپ داشته. این گپ پخته گپ است، کم گپ نیست. اینا هر رقم روی که قید پدر کرده باشه امور رقم روی بچت قید میکنه باز. این مغز بادام قصد بابی خود میگیره از پدر. سعی کنین که تا به حال ما قمه فهمیدیم که مغز بادام است، از این به اون طرف نمیفهمیدیم که چی گپ است. والا خیره به نظر من از مغز بادام بالا ببرن دیگه. مغز چی خوبش است؟ بالاست، از مغز بادام هم بالاست دیگه. از مغز بادام قصد تو رو که دیگه کس بگیری مغز بادام بالا دیگه. بخیر باشین. شما چقدر وقت از این بالاده چلستون زندگی میکنید؟ حالا یک 35 سال میشه. 35 سال. این بالاده چلستون اینمی رقم بود همین تو کوچه‌های تنگ داشت که دو موتر جایی نمیشد از مسابق. بالادی قریه بودی راه خر و گاو بودی موتر وقت کم بود نبود موتر.
حال موتور جاز موتور میرم میای این کوچه مسئله خر و گاو سابق یعنی در حدود چند سال چقدر وقت پیش؟ همین 30 سال پیش که ما همینجا آمدیم بالا سرش خر می آوردیم یک نفر پشت می آوردیم نه موتور بود نه چیزی بود پس آنها دیگه سرک شد. آنها که بیرو بارش ما از این پیسه پیدا کردیم بس چقدر وقت شد که این سرک‌ها قیر شدن؟ سمت بگویم دیگه قیر نه. کم وقت میشه یا 15 سال یا 20 سال میخوای وقت میخواد شد یا کم ایجاد بخیر باشه. دکانم هم سیستمک‌های سابقه است. سابقه است از اونجا عالی جور شده بخیر باشه. از اون سابقه کسایی که زندگی میکردن دیگه بسیار کم کم مثل خودت مانده در این منطقه یا سابقه مردمی که زندگی میکرد و رفتن هستن. اصلا که پورش رو خام خود درو میشه دیگه بسیار زیاد تشکر. این نام از چی است؟ نامت چیست؟ مدثر ها؟ مدثر مدثر جان هنوز سر گپ نام خورد است عالی بسیار تشکر. این در دکانت باشی نواسرم در بغلت بیاری ایم کلان گپ است. چرا نه بسیار تشکر. چای نمیخوری بسیار تشکر. بخیر باشه. کاکای پیشتر همونجا آمدیم که کدت گپ بزنیم اما در اونجا دیدم که نبودی. اگر نه که اول آمدیم دیدیم مثلا. چطور هستی کاکا؟ بخیر هستی؟ این در این قسمت دیم که هفته و از او رخ که آمده صحیح بیه. چی گپ است؟ قرار با قراریست بیخی فقط هم یک چند گپ خوب از این بالاده چرستون بگو مشکلات مردم پیشتر هم برات یادآوری کردم. اول مشکل از برق داریم به اندازه آخری برق نیست. دوم مشکل ما آب است، آب نوشیدنی هیچ نیست. قریام از حال نیست گفت پیشتر هم برات یادآوری کردم. ما تقریبا 110 سال پیشتری ده 3,500 روپیه خریدیم. از این قریه تقریبا خانه‌اش 100 سال یا 200 سال میشه. دکان 3,500 خرید. آن همین خانه را این باشه میگم که تو اون تو خانه ما. این از این قسمتی رقم. باش که این قسمت بیایم که باز تصویرم معلوم شوه. 3,500 به کدام پیسه خریده بودی؟ پیسه اونجا همون وقت امیر عبدالرحمن خان دیگه. بابا کلان ما خریده بود. باز از او به شما ماند. برای پدرمون از پدرم برای ما مونده، از ما برای بچه‌ها بانه نمونه. یا خدا میره. آره از او پیسه او وقت حالا چقدر میشه؟ چقدر پیسه 3,500 وقت؟ پیسه اگه حالا بسنجی چه رقم میشه؟ حالا 3,500 لکم زیادتر میشه. کاکای یکم پیشتر بیا، یکم پیشتر بیا. کاکای میگه که چقدر میشه کاکا؟ در این خانه‌های میشه 300 چند لک. بود پیسه بود وقت همون را خان بود یا عبدالرحمن خان یک مکرک در بزرگتر است میبامد باز قانون از اون نجار باشی پرسان از اون نجار باشی میشه کاکا نجار باشی هم خواد رفتیم. بسیار تشکر. بخیر باشی. انشالله که در یک منطقه گفتن که یگان پیشنهاد دارن به خاطر اونجا خواد رفتیم. اولین برق دمی یک شب یک روز چند ساعت برق دارین این بالا؟ یک شب یک روز فقط ابی بسیار داشته باشیم. شب برق داریم تقریبا تا 9 بجه شب. 9 بجه میره باز 11 بجه شب میره. 11 بجه میره باز تا صبح تا 10 بجه برق داریم. وقت برق ما کار داریم برق نیست. وقت برق خواب میکنه برق چی کنه؟ 24 ساعت یک 15 ساعت برق دارین زیادتر؟ نه کم داریم. 5 ساعت هم. این مشکل حال پیدا شده. نه حالا خب بیادر این برق ما رو میگیره شاید در چیابته پروژ چیابته چای شرکت ها. بسیار تشکر. چای بخورید. بخیر باشین. خانه با مشکل ما رو برسانین با حتما. چرا نه؟ ما در خدمت. بسیار زیاد تشکر. بیایم کمی بیشتر بریم. بیایم که سلام. کاکا نجار باشی را میگن سابقه ترین آدم، سابقه ترین بزرگ مرد بالاده چلستون کاکا نجار باشی است. صحت جان جور خیرت است. چکش همونجا میبینم مقصد. باشه و بچه که من این دینه میجه بخی خیرت است. کاکا نجار باشی یک خود معرفی کو که دوستا و رفیقا بشناسن. ما از پدر از نمی چاردی هستیم، از همی چلستون هستیم. چلستون در کل چاردی بیرق بلند داشت. یک وقت بچهای ما بیادر میرفت در کو
پرک جور میکرد، روز 100 روپه 50 روپه کار میکردن. اینجا ما تو سماوات ها داشتیم، 5 سماوات ایست منطقه بود، جوانا بود، بیادر خوردن بود، زدن بود. بیادر تیر شد وقت ما خوردن و زدن. بعد با شمشیر خود کار میکردن بیادر اینجا دیگه. قصه چند سال پیش داری امیالا؟ قصه فکر میکنم 60 سال پیش. چند سال هستی؟ 70 ما آه، وقت برابر از این بچه حق بدیم. 60 سال است که نجار هستم. همین نجار باشی چرا میگفتن؟ چرا نمیگن نجاری کدام؟ نجار باشی که بود بیادر بود، استاد نجارا بود. خب این رقم میگن که یاد گرفتی از کلانا یاد بگی. نجار باشی استادشون بود. دیگه ما بیادر چی بگویم دیگه، خوبیایش گفتی؟ دیگه حال نمیگم بدیایش بگو، بدی خاطرهایت بگو. هیچ بدی نداره. اینم فعلا ما ضرورت اینمی هوا داریم. حالا این مشکلات بیاوی چقدر وقت میشه؟ والا بسیار دیر شد دیگه. اینمی یک سال میشه، نه همه یک سال میشه. سابق او داشتین اینجا؟ سابق او اینجا چاتیگکا اینجا داشتیم. دان خدا میماندیم بیادر از چاتیگکا او میخوردیم. بایی آقا صاحبشان بایی ها معلوم است، راشد معلوم است. این وطن ما بسیار کاکه کل چاردی همی چلستون بود. چقدر نفوس تو تقریبا اگه بگید این بالاده چلستون زندگی میکنه؟ خانه خانه سابقه از نو جور شده. فکر میکنم که یک 10,000 خانه در این منطقه هست. از دام بال است تا طلاقای کور تا اون سمت است تا هر جونه است دیگه. این خود از خود بالاده چلستون تقریبا اینجا اشار کنه و یک رقم است سابقه خانه شما رقم نیست؟ اما تو از دیگه اینم دیوال به دیوال است. این بیشتر از این خانه ماست. اینم تو کل دیوال به دیوال میتونیم که از رای بام در خانه یکی دیگه خود بریم. مگر وطن سابق وطن بود، حال هم شکر میکنیم، ناشکری نمیکنیم. از این که بتر نشه. ما از دولت هم فعلا از خاطره بد نداریم، خوش داریم. کمی دوز از پیش ما یک زرگک این میاره گرفتن. همین موبایل در جیبت می بود بیادر تک. حالا بیغم است. حالا بیغم هستیم. بخیر باشی. مگم کاکا نجار باشی. امی نجارای ما امی پنسلایشان همیشه در پشت گوششان می بود. از خودت نیست؟ از ما اینجا مانده میشه. بیارم پنسلا بچه. نه خودت بشی. نه دیگه خوب کار نشد. من میخواستم که به خاطر که پیش امی نجار که دائم میرفتیم همون پنسلش هم میدیدیم که در پشت گوشش بود. به او خاطر گفتم باش که از خود کاکا نجار باشی کجا هست. به او خاطر امورا یک خواهش از شما داریم که شما کم گوشه است تا چین که کدام موتر شما را خدای ناخواسته نزنه که من در جنجال نمانم. این حال صحیح شد. نه این مقصد نگویی که ما هم کم کمک میفهم. میفهمی. شکر. بسیار تشکر. امروز اول تا نگرفتم در بالاده چلستون خوشحال باشه. خیر ببینی بالاده بسیار خوب بالاده است. خب مقصد حال دیگه رنگ شده فهمیدی؟ حالا اون وقت خاک نمیافتید یک زیزگی خاک. حالا اون نمی جویا رسایی که کلش از دست کمک پاکی و صفایی نیرا. نیست دیگه. بیا خیر باشه. بسیار تشکر کاکا نجار. ترموز اینا تیار است. دو گپا دیگه شک ندارم. مردمای چاردی دیگه دو گپا. چای که نخوره نه. باش که یک گلاس چای بگیریم از کاکا نجار باشی. خواه دیگه مردمای سابق تا که بیادر چیز برای چی نکنه، چی میگن، میمان نوازی نکنه، تا که یک گلاس چای دقل نتیته هیچ امکان نداره که از ویژ بوری. خب مردم فعلا ما این اسلام خیلی خوب است، ما به همهشون احترام داریم، اما سابقا دیگه یک ذره صمیمیت نسبت به حال زیادتر بوده. از اون خاطر آدمای سابقه کس میگن تا که یک گلاس چای یک گلاس آب ما رو نخوری دیگه نمیمانیمت که بری. خب یا خیر، تا که کاکا نجار باشی هم گلاس چای هم میاره، شما یک چند تصویر ببینین، بعد از او هم باز ببینیم که دیگه شما را به کجا در بالاده چلستون چکر میدید.
را که من در این منطقه بالاده چلستون یعنی اینجا دیدم چند مسجد است، یعنی در هر 5 قدمی یک مسجد است. یه مسجد سوم است که ما دیدیم. السلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ بخیر باشین. شما در این منطقه زندگی میکنید؟ بله منطقه امام مسجد حاجی محمد شریف. امام مسجد است. بسیار عالی. چقدر کار نیک میکنید. سلامت باشید. تشکر. کسی که نماز میته نمازگزار داشته باشه دیگه از این قدر گپ خوب دیگه است. سلامت باشید. بالکل کار بسیار. خداوند شما را لایق دیده خوشبخت هستید. سلامت باشید. بسیار تشکر. با عزت باشین. در اینجا چند دانه مسجد است؟ یکی در قسمت یعنی بسیار فاصله‌اش نزدیکی چقدر خوب است نه؟ بله فاصله ها نزدیک است. در مسجد ما که است صغیر است. اونجا مسجد بزرگ به نام ابوذر غفاری است که مردم تقریبا از چندین مسجد در اینجا یک جای میشه نماز جمعه ادا. یعنی صاحب قدرترین مسجد در بالاده چلستون باز مسجد ابوذر غفاری. بله به نام مسجد کلان مشهور است. خیر باشید. در این مسجد حاجی محمد شریف هم که شما امام هستین 5 وقت مردم نماز میخوانند دیگه بخیر راحت. 5 وقت نماز ما داریم الحمدلله. نفوس ما هم زیاد است. در حدود 650 خانه در مسجد ما است. بسیار تشکر. سلامت باشید. خیر باشین. شما خوب هستین؟ بسیار تشکر. بیشتر همینجا از اون طرف که می آمدیم برادر گفت ما کدام گفتنی دارم اما کاکایم در پالیم است. خب جان چیزا نشانتون میدم کجا ما مردم آمدیم چون مردم بسیار مشکل داره. اگر شما بخواین که ما این مردم کلاگی را آماده بکنیم شما یک شارت از اونجا بگیرید. صحیح است. تصویرش ما میتونیم بگیریم. یک قسمت جای گفتن مشکل بیاوی است که بشکاو اینا دم پیشتر است در این منطقه بالاده چلستون. همین جا هم است که ما شما نشان دادم که پیش خانه خودم است که مردم ما آمدیم چون مشکل اقتصادی است. برق نیست ما نمیتونیم که جنراتور استفاده کنیم اما ما بازم از بده شخصی خود ما مردم آمدیم اما روز به روز بحران زیاد شده میره. خدا شما را خیر بده. این صدقه جاری است. اگر باز شما کدام تصویر میتونین بگیرین مشکل نیست ما نشانتون میدیم از نزدیک. ما به خاطر شما زنده باشید. تشکر. کاکا خود خوب است؟ جانا که جور قراری است. بخیر است. از آدمای سابق اینجا معلومه. موسفیدا سفیدا سابقه است. زنده باشید بچه. اما آدمای بسیار با محبت و صمیمی. سلامت باشین. ما دیگه مسجد ما در بالاتر از به نام مسجد اتفاق یاد میشه. منطقه ما بچیم یک رقم بیاویز که همون بری که مثل جلال آقا همونجا را سعی کنی. اگر خودت میفهمی که چقدر سیاست در اینجا تا شده او چقدر مردم در اینجا به خاطر یاو که تو تقریبا 200-300 بشکه قطار است این تفلک ها این سیاست ها این مردم هایی که ببینی مثل دیگه باز با حالشون میسوزه حتم میوزه. خدا کمتان نکنه. ما همین صحبت ها را اینجا قطع میکنم میره مستقیم در جای او که امروز ببینن یک راه حل برش پیدا کنه. یک نظر اندازی کنن بچه. تشکر. بخیر باشید. بیایم که بریم. کراچی ها دیده میشه. کراچی هایی که بشکای هوا ماندن ولی ما یک چیزی که در این منطقه دیدم واقعا که مشکلات او زیاد است. چطور هستی؟ جان جون خوب هستی جان جون بخیر. خودت خوب هستی؟ قربانه که چم لالا نامک چیست؟ فرزاد جان گل. این 6 بشکر لالا باز برده میتونی؟ بسیار سخت نیست؟ نه سبک است دیگه چی کنیم مجبوری است. لالا یکم صدقه چم خانه تا نمیجاست؟ نه پایین است. خب از پایین میایین در اینجا چه قرار میایه؟ یک 5 دقیقه راه میایه. 5 دقیقه راه؟ باز در خانم کس نیست که هوا بیاره؟ نه کلان خانم هستم. تشکر. اصل جایی که از اینجا او میبرن یعنی از جای دور که سرک وصل شده بین این منطقه که اونجا او است کدام مخزن است نفهم کدام بمبه است نه ما نزدیک نرفتیم. سلام علیکم. جور هستین؟ بخیر هستین؟ شما خوب هستین؟ کاکا سید جلال در اول گزارش همراه ما سر خوردن گفتن که این مشکلات هوا که یک دفعه شما سرش گپ نزنین یک دفعه بیاین خیر از گپ هم نزدین باز دلتان ولی ما که آمدیم واقعا اینجا خیلی جگرخون شدیم مردم بسیار با مشکلات از اینجا او میبره. خب گپ کته که شروع کنم. مسئول چای که خیراتی است همین برادر ما امین الاکمام دارن.
امین لغجان چطور هستی بیادر؟ سلام خوب هستین بخیر هستین جانک جوش زنده باش بخیر است بخیر باشه شما چای صبح خوردی؟ خوردیم شما خوردین نان اگر چاشت خوردی؟ اون چاش تا وقتش هست بخیر فقط بسیار کمی شیمک هم زدی نه شیم بشیم من نیستم اون طرف دیگه ما جایی نداریم که بریم بیادر جا قربانت چم باش که سر صدای اون نفر کامرا دستش از برآمده میگه از اینجا برین کم پیشتر بیا دیگه خود نمیمونه چی کنیم حالا خیانتم یا مجبور کتش جنگ کنم یا گپش بگیرم شوخی میکنم جنگ نیست به خاطر که تصویر ما خوبتر بیه به او خاطر خب دیگه خیرتی است من بخیر باش شما خوب هستین بخیر باشین خانه شما در اینجاست بله خانه ما این مخزن هست مغزن هست خیری است شخصی است مگم ما برش مردم هم خیری خب از مؤلف تایایی که دینمی سم داره دینمی مغزن او ما میگم کتم اهل بیتش کت خانوادهش کت اما نواسه و بالاتر از او خداوند خیرشان بده سبز باشن همیشه هیچ در زندگیشان مشکل نباشه که این رقم برای مردم خدمت کردن از امی خودت شروع کردیم دیگه بخیر باشی زنده باشی دست که ما فهمی چای خیری را زدیم باز وقتی که برق باشه شخصی از برق برشان استفاده میکنیم مطلب تا 3 بجه کار میته شمسی بعد از 3 بجه که است ما برشان برق شخصی چیز میکنیم فعال میکنیم از برق برشان به خاطر که شمسی کار نمیته یعنی از توسط واتر پمپ چیست؟ بله هم شمسی است هم برق است و همیال فعلا برق نیست مگه ما شمسی کار میگیریم او بازک داره؟ تالی او بازک خود یعنی حتی که برق دولتی است خود او ساکتش میزنه که مردم او بگیره باز وقتی که بیادر برق نمی باشه از برق شخصی خانه خود می از شخصی اینو برادرم این کار کسی میکنه اینی کلان گپ است اینی تفلک هم اینجا استاد است چطور هستی؟ خوشتم آفرین نام خدا نام چیست؟ نامم تو تا بغل من بیا دیگه نه مدثر پشت هوا آمدی؟ حالا او نداری در خونه؟ داری یا نداری؟ سلام اونمو طرف سلام بتی طرف کامرا سلام دوست بلند کم طرف دوست بلند برو دم داخل کامرا داخل مدثر جان بسیار بچه ماجرت است خیر به هر صورت بیا اینجا یک باج در پولگا که من خب امروی کاکا سید جلال گپ بزنیم که همین مشکل اصلی و همینجا چقدر وقت میشه که همین مردم بالادای چلستون مشکل او داره به نام خداوند تعالی ما چون خودتان در جریان ماندم بیش از 2 سال 3 سال است که نمی مردم اون فرقای کورم با شما یک تصویر دارین و نمو مردم این از اینمی چای خیراتی میبرن با بوجکه ها با سطل با چیز یعنی خدا خیر بده به نام فدا محمد پسر لال محمد که یکی از برادرای ماست اصل وطن زیاد جاجی است مگم بسیار یک مردم خوب بسیار یک مردم مهربان همیشه خیرشون در قریه به ما یعنی من جایش پرسان نکردم به می خاطر که یعنی امی کار خیر سمت و سو و قوم چیزا رو نمیشناسه نداره ما در خیرشون گفتیم که خیرشون در این قریه ما خیلی رسیده اما مردم از پیششون خوش است مردم راضی هستند من رئیس یک کلان کوچه هستم من رئیس یک خادم این مردم هستم و از این مردم ما به نمایندگی تشکری کردیم حالم تشکری میکنم ما از نهادها از برادرای ما که توانایی داشته باشن در مو بالا یگان چای دیگر برای ما گفر کنن که نمی مشکلات نم خودتان ببینید به چشم سرتان میبینید که بسیار مردم اون از فرقای کومیان تفلکا سیاسرا سفید ما پیچه سفید ما همگی نظامی جد دو بوچکا و سه بوچکا بیشتر از 10,000 خانه گفتنی از 10,000 بیشتر هم هست ببینیم یک چا مونده در کل قریه پیش از چی بود نه نل بود نلدوانی بود سیستم نلدوانی دولتی بود در کوچه ها بود بازی را گرفتن به خانه ها انتقال دادن اما عمود به نام شبکه گلستان میگن اون شبکه بود که فقط هم پول مردم جمعوری کرد به مردم خدمتش نشد اون فعلا شبکه بچه یعنی که دولتی بود او دولتی شخصی دادن به شخصی هم صاحبش گم شد بیخی گم شد فعلا مردم بیاوه بسیار مردم اینمی یک چا مانده اینمیجا کسی نمی کل قریه دیگه مسائل می سرک و پلچک میان مورا یک کس توجه نکرده در همه قدر حکومتایی که خیر باشه نه تا کمی پیشتر بریم طرف بشکا اینجا یک چیز دیگه که فعلا چی باید شوه همون سیستم هم میخواین پس فعال شوه یا چی رقم ما از دولت خود اول امیر خواهش میکنیم که برای ما مشکل آب که مشکل اساسی در جامعه برای ما مشکل آب ما را حل بسازد یک برای ما نه که برای کل قریه کدام پیشنهاد دارین که چی باید شوه یا اونا کدام راه حل دیگه چا اوفر میکنن پس همه سیستم نلدوانی رو بکنن با خانه نکنن در کوچه بکنن که مردم از این کوچه حداقل آب بگیرن
ما میرم یک خواهش میکنیم منایس یک برادر خردشان منایس یک مسلمان که برای ما اگر در سیستم دخانه نمیشه حداقل در این کوچاق برای ما یک نل جور کنن کزمود. بسیار تشکر. ما اینجا امروز یک نفر گپ میزنم باز پس میایم خداحافظی میکنیم فرصت ما تمام است. ما واقعا که خیلی ناراحت میشم این وضعیت که میبینم نزدیک افتیده بودم. اینم یک نل است و سرعت هم چقدر کم است. چطور است لالا؟ خوب است بخیر. جانا که جور است؟ بخیر باشی. بخیر باشی. کم کریتی طرف دروتی طرف ما. خانه شما چقدر فاصله داره از اینجا؟ میفهمی؟ این چقدر دور است؟ چند دقیقه است؟ 10 دقیقه است. 10 دقیقه است. هم خودت میاری میبری هر روز؟ در کراچی میبری. در کراچی. خب باز نوبتتون چه رقمی است؟ نوبت ما دیگه از پشت یکی دیگه هستیم. اینه در یک روز که اینجا بیایی باز چقدر وقت بعد نوبتت میرسه که بشکره و پر کنی؟ 10 دقیقه بود. 10 دقیقه بعد؟ خب یعنی برو خوب است تو نیست که ساعت 1 ساعت 2 ساعت منتظر باشی ها؟ اما تو که بیایی باز یک 15 دقیقه بعد نوبتت خب میرسه؟ میرسه نوبت. بخیر باشی. صاحب خود نل داشتین دفعه؟ حال ندارین دیگه. دیگه حال خوش که سو نمیه؟ رایزر کم مصرف کنی؟ بخیر باشی. از شما چی رقم است؟ از شما باز روز چند دفعه میاییم پشته؟ روز یک دفعه 2 دفعه. یک دفعه 2 دفعه؟ خب زیاد مصرف میکنی یا کم؟ نه کم. کم؟ خب مگه اینی پالوان از اینی که او میبره و میاره سرش معلوم نمیشه؟ نه معلوم. سر تاثیر نمیکن؟ نه ما بالا از یا پایینی دیگه. چپت خو نمیکن؟ آفرین نما تو با غیرت باشین دیگه وقتی که او نیست با فامیل ضرورت داره بیاین ببرین دیگه در قصهش نباشین. خیره دیگه یک ذره یک زحمت آدم بکشید. دیدیمت کوکا در تلویزیون دیدیمت. خدا کامت نکنه. خواهی نه به خاطر شما مرا دیدی نه در جای میرم به خاطر مردم نه؟ اما تو از نه؟ خب بخیر باشید. بسیار زیاد تشکر. چی شد امی اونجا است. شما خیلی بیاین همینجا خداحافظی هم میکنیم فرصت ما تمام است. بسیار تشکر. فقط در یک کلمه پیامتان داشته باشم. همینجا کاکا سید جلال در منطقه بالاده چرستون این مشکلات و دیدین که خدا کنه که یه خشک نشه. اگه یه خشک و مردم چی خواد کرده. فقط یک دعای دستجمعی بکنین خداوند این مشکلات بیاوی را حل کنه. کلتان دعا کنین. و برادر کلتان دعا کنین که خداوند یک رحمت خود سر ما شما الله پاک بکنه. و خدای از این مشکلات بیابی این قریه ما را نجات بده که یک فاجعه انسانی در این قریه خود نقصه رخ نده. یعنی یک چاست که خداوند همون مالکش خیر بده از کسی نه پول خواسته نه دیگه کده فقط به نام خدا مردم رایگان آب میده. شما اون تصویر بردارین که اون مردم فرقای قومی است. سعی از می‌داشته باشه دیگه این هم یک بزرگ ماست و هم یک بزرگ ماست که در این قریه هستن. از این مردم راضی هستیم و الله پاک کتشون خوبی کنه. ما خوش هستیم و از برادرای ما توقع میکنیم تقاضا میکنیم که اگر امکانات داشته باشه در این قریه ما یگان چاره اوفر بکنن. الله پاک برای تجارای ما حکومت ما کسی که توانش است. بله تجارایی که داریم. بخیر باشه. خیر بده. به این منطقه ما کاملا بسیار زیاد خوش آمدین. از پیشتان بسیار خوشی میکنیم. تشکر. کل ما شما تو یک جای خداحافظی میکنیم باز طرف کامرا سایتون بلند کنین. خب کدام گفتنی داری؟ نمیگم. کدام پیام داری برای خکای؟ خب تا فردا که در یک بخش دیگه کابل بر شما گزارش می داشته باشم. بازم میگم خداوند مشکلات ما شما را حل بکنه بخصوص مردم بالاده چرستونه که اینجا مشکلات بیاوی دارن. تجارای ما گواستوانشان میشه. حکومت ما اگر کاری کرده میتونن برای مردم لطفا یک کاری بکنن. تا فردا در یک بخش دیگه کابل گزارش می داشته باشم. خداوند یار نگهدار همه ما. شما سایتون اون طرف بلند کنید طرف کامرا. با امان خدا.